کلمبیا از خاطرات پابلو اسکوبار تا پایتخت گردشگری جنسی در آمریکای جنوبی. امروز کشور کلمبیا رو بررسی می‌کنیم و در انتهای ویدیو ابعاد اقتصادی و اجتماعی گردشگری جنسی در این کشور و تضاد حاکم بر اون رو با هم می‌بینیم. وقتی اسم کلمبیا میاد، خیلی ها اول یاد قهوه‌های خوش عطر و زمردهای سبزش میافتند. ولی حقیقت اینه که این کشور مثل یک رمان پر رمز و راز دو روی کاملاً متفاوت داره. یک روی پر از رنگ و زندگی و جشن و فستیوال و روی تاریک اون که کمتر کسی جرأت نگاه کردن بهش رو داره. کلمبیا کشوری با مساحت 1,141,000 کیلومتر مربع و تاریخی پرماجراست که از سال 1810 و زمان اعلام استقلالش از اسپانیا شروع میشه. این استقلال فقط یک برگ کاغذ نبود. سالها جنگ، شورش و قدرت طلبی این خاک رو شکل داده و هنوز هم رد پاهای این دوران تو زندگی مردم دیده میشه. حالا موقعیت جغرافیایی کلمبیا رو بررسی میکنیم، ولی قبل از اون لطفاً ویدیو رو لایک کنید و با من همراه باشید. نکته‌ای که کشور کلمبیا رو خاص میکنه موقعیت جغرافیاییشه. از شمال به دریای کارائیب و از غرب به اقیانوس آرام متصله و در میان کشورهای ونزوئلا، برزیل، پرو، اکوادور و پاناما قرار داره. همین موقعیت باعث شده کلمبیا همیشه نقطه استراتژیک در این منطقه باشه. نه فقط برای تجارت، بلکه برای مسائلی مثل قاچاق و سیاست‌های منطقه‌ای. پایتخت این کشور شهر بوگوتاست، با ارتفاع زیاد از سطح دریا و کوچه‌های پر از کلیساهای قدیمی در کنار برج‌های مدرن. کارتاهنا شهر دیوارهای تاریخی و خونه‌های رنگارنگ که شب‌ها با موسیقی و رقص پر میشه. و البته مدئین، شهری که روزگاری مرکز کارتل‌های مواد مخدر بود و اسم پابلو اسکوبار باهاش گره خورده. اما حالا به یکی از مدرن‌ترین و خلاق‌ترین شهرهای آمریکای جنوبی تبدیل شده و نکات خاصی هم راجع به نوع گردشگری شبانه در مدئین هست که در انتهای ویدیو توضیح میدم. زندگی در کلمبیا بدون فستیوال ها ناقصه. در کارناوال بارانکیلا هزاران نفر با لباس های رنگارنگ و ماسک های عجیب تو خیابون ها میرقصن، طبل ها میکوبن و شادی تا صبح ادامه داره. در جشنواره گل مدئین کامیون ها پر از گل میشن و کل شهر بوی عطر میگیره. ولی درست در کنار این جشن و رنگ جنبه های دیگه‌ای هم وجود دارن که نمیشه نادیده گرفت. مراکز مهمی هم در کلمبیا هستند که تصویر متفاوتی از کشور نشون میدن. در بوگوتا موزه طلای معروف با صدها شیء طلایی پیشا کلمبیایی گنجینه‌ای از تاریخ و هنر فراهم کرده. دانشگاه ملی کلمبیا یکی از قطب‌های علمی آمریکای جنوبیه. هر ساله دانشجوها و پژوهشگران زیادی رو جذب میکنه. در مدئین سیستم مترو کابلی محله‌های فقیرنشین کوهستانی رو به مرکز شهر متصل کرده و زندگی هزاران نفر رو تغییر داده. حالا میرسیم به نیمه پر رمز و راز کلمبیا که در ابتدای ویدیو قولش رو داده بودم، ولی قبل از اون تو کامنت برای من بنویسید که شما کشور کلمبیا رو با کدام یکی از موارد گفته شده میشناسید. یکی از مهمترین بخش‌های کلمبیا از نظر اقتصادی و اجتماعی زن‌های جوان و گردشگری جنسیه. شهرهایی مثل مدئین، کارتاهنا و گوشه‌هایی از بوگوتا خیابون‌ها و کلوب‌هایی دارن که شب‌ها پر از زن‌های جوان میشه. زن‌هایی که با لباس‌های درخشان و آرایش غلیظ مشتری‌ها رو جذب می‌کنن. بعضی‌ها به خاطر فقر یا اجبار وارد این حرفه شدن و بعضی‌ها به امید درآمد بیشتر داوطلبانه این کار را انجام میدن. از خیابون‌های مشخص، اپلیکیشن‌های آنلاین و خانه‌های امنی که چراغ‌های کم نور دارن تا کلوب‌ها و بارهای شبانه. پشت پرده این اتفاقات، کارتل‌ها و باندهای زیرزمینی کنترل اصلی این اقتصاد تاریک رو بر عهده دارن و تخمین زده میشه میلیاردها دلار سالانه از این راه وارد چرخه اقتصادی کلمبیا میشه.
ولی کلمبیا فقط با این سایه ها شناخته نمیشه. شاخصه جهانی این کشور زمردها و قهوه هستند. کلمبیا بزرگترین صادرکننده زمرد در دنیاست. سنگ‌هایی که از دل کوه‌ها بیرون میان و روی انگشترها و گردنبندهای لوکس دنیا نصب میشن و قهوه کلمبیا یکی از مرغوب‌ترین قهوه‌های جهانه. اما همه اینها باعث نمیشه که تضاد کلمبیا فراموش بشه. یه روی این کشور پر از جشن، قهوه، زمرد و خلاقیته و روی دیگش پر از فقر، خشونت، قاچاق و صنعت جنسی. زنی که در کارتاهنا کنار یک بار ایستاده همونقدر بخشی از این کشوره که مردی در کوههای آند دونه‌های قهوه رو میچینه. و شاید همین تضاد هاست که کلمبیا رو جذاب و فراموش نشدنی میکنه. کشوری که وقتی ازش برمیگردید نمیدونین عاشق شدین یا ازش فرار کردین. سرزمینی که هم شادی، هم غم، هم نور و هم سایه رو با هم داره. جایی که هر گوشش داستانیه و هر داستانش میتونه فصل بعدی یک رمان پرکشش باشه.